عراق دشمن ما نبود، صدام حسین به هیچ وجه دشمن ما نبود. این ما بودیم که عراق دشمن خودمون کردیم. هر کس رفت پیش امام بعد از انقلاب، اشاعره عرب رفتن، شیعیان رفتن، عده‌ای از نمیدونم اهالی بصره رفتن. امام گفتن این صدام، این جرثومه فساد رو چرا ساقط نمی‌کنین؟ چرا شما انقلاب اسلامی نمی‌کنین مثل مردم ایران؟ این فاسد رو سرنگون بکنید. اینها خدا رحمتش کنه، مرحوم دعایی اولین سفیر ایران بود در عراق بعد از انقلاب. آقای دعایی سراسیمه تابستون 59 اومد ایران 2 ماه 3 ماه قبل از اینکه عراق با ما حمله بکنه. رفت شورای انقلاب، رفت خدمت امام، رفت اینو دید، رفت اونو دید. آقا جون صدام پیغام داده، گفته آقا شما چی میخواین از جون من؟ آقا چرا این آقای خمینی مرتب به من حمله میکنه و مرتب میگه مردم عراق باید منو سرنگون کنن و اینا؟ من به جز این 14 سالی که شما اینجا بودی، من به جز احترام با شما می کار دیگه کردم. و صدام واقعا دیگه عصبانی شده، اینا رو آقای دعایی داره میگه و التیماتوم داده، گفته اگه واقعا شما این سیاست خصمانه علیه من رو نذارین کنار. امام به ایشون گفتن که نه، تکلیف داری شما برگرد برو. و اصلا انگار نه انگار 2 ماه بعد 3 ماه بعد صدام به ما حمله کرد. بنابراین ما بودیم که باعث حمله صدام به ایران شد.